حسب بسیار یک عضو نازک انسان است. حتی اگر انسان عصب را احتیاط نکند می تواند از پای بگیرد، می تواند از دست بگیرد. هر جای عضو را شنوایی، بینایی، همش علاقه‌مندی با عصب است. از این سبب عصب را احتیاط کنید. درود به شما. السلام علیکم تماشابینانی که وقت خود را دریغ نداشتید و ما را تماشا دارید. خداوند در هر یک دقیقه و ثانیه ای که گوش دارید، گرچندی که سخنهای پوچ هستند، اجر بدهد. نه تنها من، هر مرد اصیل، هر انسانی که یک ذره در او وجود انسانیت هست، وقتی وارد اینترنت می شود بسیار زیق می شود. از کی؟ از همون برادران همسایه من. چون انسان دلش سنگین نیست. همین روز هم یک رسم است. همین مرد دخترش را می فروشد. چندین نوارها بود که فرزندها را می فروختن. چون این مرد گفتیم دخترش را می فروشد، 5000 افغانی، نمی دونم، بی حد پولی کوچک بود است که به خاطر آنی که 10 روز چیزی نخورده است، 10 روز و باز نمی دونم چند روز در رسانه ها بر اومد، اما انسانی سالم طاقت کرده نمی تواند. در حقیقت خدا شاهد است، خدا شاهد است، قسم نمی خورم. هر روز قریب که ورود می شدیم به آب چشم نبود. این طرف نگاه می کردیم، دلمون برای این مردم می سوخت، جگرهامون پاره پاره می شد، اما از دستمون چیزی نمی آمد. وقتی می خواستیم نوار کنیم، ما رو می گفتند بس کن، خاموشی است، جنگ ننداز، فتنه ننداز یا چیزی دیگر. از این سبب ما هم علمی کوچکی داشتیم، نمی دونستیم چی گوییم و تماشا می کردیم. چون موضوع اساسی، یکی میگن مسلمان با مسلمان می جنگد، هر آنچه عیان است حاجت به بیان نیست. دایما زیخ می شدیم برای همه مردمی همسایه. پس استاد گفت چی زیخ می شوی؟ چی هر روز غم می خوری؟ آخر به قتل می رسونن، کجا می روان؟ کجا می روان؟ فکر می کردیم و نزد خدا می روان، دنیای ابدی آنجاست. به خاطر آن گریه میکنیم که نزد پروردگار میرون، به خاطر آن گریه میکنیم که از ما پیشتر رفتن. چون اطراف تقدیر سخن نمیگوییم که این یک موضوع نازک است که عقل آدمیزاد این را هنوز فتح نکرده است. و چیزی دیگر را هم فراموش نکنیم که هیچ برگ به اجازت پروردگار نمیافتد. ای دل چی کنم، خدا چون این می خواهد. و هیچ چیز به حکمت نیست. مردمی عذاب دیده و جبر دیده و نزدیک داده، چون نفری نیست که در خاندان کشوری همسایه من کسی را قربانی کرده باشد، کسی از خانهشون قربانی شده باشد. همین رو فراموش نکنید که همه این از جانب پروردگار است. همین کمی به دل ما تسلی می دهد، کمی هم باشد. از این سبب بعضا جایها رو می بینیم
بعد به قدر نعمت می رسیم. یک نفر معیوب رو می بینیم، چی دست نداره، چی پا یا چیزی دیگر، به قدر دست و پا می رسیم. اما چون گفتیم دعا و تمنیات ما همچنین است که اینها هم روز خرسندی را ببینند. می خواهم یک قصه را برای شما نقل کنم. در کشتی 10 تاجر برای بار می روند. بار می آورند، مال می آورند و به تجارت مشغول بودند. وقتی که کشتی را پر از بار مال می کنند، به سمت خانه روان هستند، ناگه سرابان آن کشتی و بیرون می براید. نگاه می کند این طرف آن طرف، می بیند که یک شباده شماله. او احساس می کند و می گوید، همه را جمع می کند، می گوید صاحب کاران عزیز، قسمی از بارهاتون را خالی کنید، داخل آب پرتوید، زیرا کشتی نمی بردارد، احتمال است که طوفان آید، طوفان شود. همه سرجم، کسی روزی نمی شود. تو پرتو مالهایت را. جنگ و جدال، تقدیر شوری یک جوان در همان جا بار اول برای بار آمده بود، بار اول، و مالی زیاده آورده بود، باری زیاده آورده بود برای تجارت. از او خواهش میکنند که مالهایت را خالی کن. او راضی نمی شود، مالهای زیادش را گرفته یک جای با آب می پرتویند. او در حقیقت که یک کس مالت را پرتو سرکشی می کند، جنگ و جدال، او را هم داخل آب می پرتویند. و همه کس هم اصلیحت می کنند این را کسی ندیده است. این جوان علاج کرده یک چوبه که می آورد، یک چوب تخته درو تکیه میکند و به یک جزیره میرسد. جزیره اوسترف میگن، در بین آب است، چهار طرفش آب است، یک زمین خشکی هست. بعدن این طرف نجات میخواهد، این طرف یگان امید نیست. به تقدیرش تن میدید، در همان جا میوه و ماهی و هر چی که پیدا کند رزق روزی کرده زندگی میکند. در همان جا یک کپه میکند، یک خیمه، یک کپه میکند. روزی از روزها در یک گوشه مینشست، دائم تماشا میکرد تا که یگان امیدی از هر طرف. ناگه نمیدونم شمال یا رد و برق چیز، یک پارچه لخچه علاوه را میآورد و این کلبهش آتش میگیرد، در میگیرد، آتش میگیرد، داد و فیغان کنان میفراید، میبیند دیگر نمیتواند که این آتش را خاموش کند. در همین جا ایمان ضعیفی میکند، دو زانو میافتد، خاک ها را میزند، رو به آسمان میکند و میگوید پروردگارا همین است، بارهایم را از کشتی پایان کردن، به چیز ماندم، قریب که خودم غرق شوم. یک کلبه داشتم، همین کلبه هم را آتش زدی. گویان گریه میکرد، خود را به خاک میزد. ناگه همونجا خوابش برد. صدای مردم شد، میخیزد نجات یافته است. آمدن او را گرفتن، به کشتی شیناندن. یکی یادش آمد، گفت ایستید، شما از کجا فهمیدید که من اینجا هستم؟ صاحب آن کشتی گفت، آخر اگر آتش نمی زدی ما نمی دانستیم که تو اینجا هستی. آتش که زدی، علاو را دیده، آتش را دیده، ما آمدیم. اکنون بگوید که آتش را کی زد؟ پروردگار. دیگری از اون صاحب کشتی گفت، این باز همون نجات یافته فلان کشتی نباشد که همه تاجران غرق شدن. گفت چگونه؟ گفت یک کشتی هفته پیش
دو هفته پیش یا هفته پیش غرق شد همش. آنجا جان دادن، یعنی کسی زنده نموند از آنها. همون نفرانی که این را پایان کردن، اولین مصیبتی که با بارهایش خالی کردن، نجات یافت. دومین مصیبتی که کلبهش آتش گرفت، به این واسطه نجات. از این سبب پروردگار انجینیر ما و شما است، سازنده ما و شما است، خوب می داند کدام مصیبت بر سر ما همین ها را دیده. هر مصیبتی که بالایمان می آید بگوییم که از خداست و به خود یک مصیبتی بزرگی را رد می کند. همه این مصیبت ها مردمی همسایه رستی نمی دانم اگر همین قصه یک ذره به شما تسکینی دید، ما نیز خرسند هستیم. و در آخیر، چون بسیار گفتنی ها داشتیم، بار دیگر همه تماشابینان و ما مردم تاجیکستان دست به دعا می برداریم. ما برای شما راهبر یا کسی دیگر تمنا نداریم، برای شما آرامش، که شما هم همچون انسان زندگی کنید، که شما هم همچون آدم زندگی کنید، یک ذره هم باشد راحت را ببینید، خرسندی فرزندها را ببینید، شادی پیران را ببینید، عمر و سر و ویتان را در غریبی نگذرانید. چون این دنیا دو روز است، یک روزش گذشت، زندگی کردیم، یک روز دیگرش من هیچ کس نمی داند. پگاه از همه ما و شماها کدامی از ما و شما هستیم یا نه. در آخیر گفتنی هستیم که از خدا هستیم و بازگشت ما به سوی اوست. خدا نگهبانتان، خدا یارتان باد، یارتان باد، یارتان باد. از صدق شما را دوست می داریم، خدا شاهد است. قلب درد می کند اما